برای شروع رج 16 هم میام یک زنجیره میزنم دور همین پای کوتاه، یک کوتاه دور همین پایه که الان بهش بستیم، یک کوتاه برجسته از رو میبافیم. عذر میخوام. یک کوتاه برجسته از رو که بافتم، در فضای زنجیره‌ای یک پای کوتاه، دور کوتاه بعدی یک کوتاه برجسته از رو، در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، پفی رها میشه، دور پایه اول با 5 بار نخ گرفتن یک پایه حوالی. 1 2 3 4 و 5 تو 2 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدیم. دور پایه بلند دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 و 2، یک زنجیره میزنم. این فضا و این پایه رها میشه، در فضای دوم یک کوتاه، یک زنجیره، فضای بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره. ببینید 1 2 3 تا پایه کوتاه بافتم، فاصله بینشون یک زنجیره است. فضای بعدی رو رها میکنم، دور پایه بلند اول. قسمت های بافت دیگه همش تکراره. 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، دور پایه بعدی با 5 بار نخ گرفتن یک پفی، 3 4 و 5 توی 2 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدم و یک زنجیره میزنم. این پفی رو رها میکنم، توی فضای بعدی یک پایه کوتاه، دور پایه کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، در فضای بعدی یک کوتاه، دور کوتاه که خودش کوتاه برجسته بوده یک کوتاه برجسته از رو. و از اینجا به بعد درست مثل ابتدای بافت که شروع کردیم این قسمت رو بافتیم، دوباره باید اون رو تکرارش کنیم. یعنی میام توی فضا یک کوتاه، دور کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، در فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره، پایه پفی رها میشه، دور این 2 تا پایه بلند تا اولیش با 5 بار نخ گرفتن یک پایه پفی، 3 4 و 5 دور پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا، 1 و 2، یک زنجیره میزنم. این فضا اولین پایه کوتاه رها، در فضای بعدی یک کوتاه یک زنجیره، یک کوتاه یک زنجیره، فضای آخر بعدی یک کوتاه یک زنجیره. 3 بار تکرار کردم. فضای آخر رها میشه، دور پایه بلند اول 2 تا بلند برجسته از رو، 1 و 2، دور بلند دوم با 5 بار نخ گرفتن یک پفی، 1 2 3 4 و 5. به این صورت یک زنجیره میزنم و بافت رو تکرار میکنم. ببینید شکل بافتو، این شکل آناناسی بافتمون اینجا دیگه داره کامل میشه. یک زنجیرش رو که زدم، در فضای تک زنجیره‌ای ابتدا یک پایه کوتاه، دور پایه کوتاه هم یک کوتاه برجسته از رو عذر میخوام، در فضای بعدی یک پایه کوتاه، دور برجسته یک کوتاه برجسته از رو، در فضا یک کوتاه، دور کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، در فضا یک کوتاه یک زنجیره و به همین روش بافت رو به این صورت تکرارش میکنم. خب به آخر رج که رسیدم، پای پفیم رو بافتم، یک زنجیره زدم، توی فضای زنجیره اول یک کوتاه، دور پایه کوتاه یک کوتاه برجسته از رو، در فضای بعدی یک کوتاه و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه برجسته از رو. این قسمت ما 7 تا پایه کوتاه داریم که 4 تاش پایه کوتاه ساده است، 3 تاش پایه کوتاه برجسته از رو. برای شروع رج 17
یک زنجیره میزنم. ببینید دوستان اینجا این پایه ویژه‌ای که بافته بودیم اومدیم دورش یک پایه بلند بافتیم دیگه، یک پایه بلند برجسته از رو. حالا من اینجا میخوام بافت بزنم به این صورت که یک پایه بلند دور همین پایه رو میگیرم به صورت پایه بلند هست، به صورت برجسته از رو یک پایه یک پایه دوبل میبافم. 2 بار نخ سر قلاب دور همین پایه بلند رو میگیرم، یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم. حالا ببینید یه دوبلی رو که بافتم تو 3 مرحله بافتیم دیگه. تو مرحله اولش اون 2 تا نخش رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم. اینجا من یک پایه وی شکل بافتم، ببینید به این صورت، و یک زنجیره میزنم. حالا این پایه ها رها میشه در فضای تک زنجیره قبل از پایه پفی. یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پایه پفی رو رها میکنم، دور پایه بلند اول از اون 2 تا با 5 بار نخ گرفتن یک پفی، 1 2 3 4 و 5 تو 2 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدم. دور پایه بلند دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو طبق اون چیزی که الگویی که میبافتیم. به این صورت یک زنجیره میزنم. فضای اول پایه اول رها، از فضای دوم شروع به بافت میکنم، یک پایه کوتاه یک زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه یک زنجیره، 2 بار بافتم. فضای آخر رها میشه، دور پایه بلند اولم 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم، دور پایه بلند برجسته از روی بعدی با 5 بار نخ گرفتن یک پفی، 1 2 3 4 و 5 2 تا یکیشون رو تو 2 مرحله انجام میدم و در ادامه بافتم میام یک زنجیره میزنم و در ادامه بافتم میام تو فضای بعد از اولین پایه پفی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. این پایه ها رها میشه. حالا دور پایه بلندی که دور پایه ویژمون بافته بودیم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم، 1 2 3 تو 3 مرحله 2 تا یکی، 1 2 3 تا زنجیره. حالا میام دور همین پایه دوبلی که الان بافتم مرحله اول 2 تا یکیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم، ببینید به این صورت، و بافت رو دیگه ادامه میدم. یک زنجیره میزنم. این پایه ها رها، در فضای قبل از پفی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. این پایه ها رها میشه، دور پایه اول رو میگیرم، یک پایه پفی، پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو. ببینید به این صورت پایه بلند و پایه پفیم رو بافتم، یک زنجیره که داشتیم رو هم میزنم و میام در ادامه بافت این پایه پفی رو رها میکنم و در اولین فضا یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. این پایه ها رها میشه، دور دوباره پایه بلندم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و روی قسمت اول 2 تا یکی کردن همون پایه دوبل یک پایه بلند میبافم، ببینید به این صورت، و یک زنجیره میزنم. این پایه ها رها، در فضای تک زنجیره قبل از پایه پفی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پفی رها میشه. روی 2 تا پایه بلند ها بافتمون رو تکرار میکنیم به این صورت. این میشه شکل بافتمون. به همین روش 2 تا دور کامل میکنیم. در آخر رنج پفی رو که بافتیم و یک زنجیرش رو زدیم، این پفی رو هم رها میکنیم. در فضای بعد از پفی میایم یک پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره میزنیم و میایم بست میزنیم. این پایه ها دیگه رها میشه، میایم بست میزنیم روی اولین پایه‌ای که بافتیم. ببین میشه این پایه دوبلی که بافته بودم، یه دوبل 3 زنجیره یک بلند دیگه. میام بست میزنم به ابتدای بافتم،
و شورج 18 یک زنجیره میزنم دور همین پایه که الان دوبل و 3 زنجیره و اینا با هم بودن، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و میام در فضای 3 زنجیره‌ایش 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. دور پایه بعدی پای بلندش یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. فضای زنجیره اول رو رها میکنم، در فضای زنجیره بعدی میشه قبل از پایه پفی وارد میشم، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پفی اول رو رها میکنم، دور 2 تا پایه بلندم، پایه اولش یک پایه حواوی 5 مرحله‌ای، 1 2 3 4 و 5 تو 2 مرحله 2 تا یکیشون رو میکنم، دور پایه بلند بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو که مدام این رو تکرارش کرده بودیم دیگه و یک زنجیره میزنم. فضای زنجیره اول پایه اول رها، در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره میزنم. فضای زنجیره بعدی ببینید دیگه اینجا بسته شد، جمع شد کارمون. فضای زنجیره بعدی رو رها میکنم، دور پایه بلند اولم از اون 2 تایی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، دور پایه بعدیش با 5 بار نخ گرفتن یک حواوی، 2 3 4 و 5 تو 2 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدم، یک زنجیره میزنم و در ادامه این پایه پفی رها میشه. در فضای قبل از پایه کوتاه میام، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، فضای بعدی رها میشه، این فضا رها میشه، دور پایه دوبلم یک بلند برجسته از رو میبافم به این صورت و دیگه بافت رو به همون روش که از ابتدای بافتمون بافته بودیم تکرار میکنم. یعنی توی فضای 3 زنجیره‌ایش چیکار میکنیم؟ 5 تا پایه بلند، 1 2 3 4 و 5. دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، فضای اول رو رها میکنم، در فضای بعدی قبل از پایه پفی میشه، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، پایه پفی رو رها میکنم، دور 2 تا پایه بعد پایه اول یک پایه پفی، پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو به این صورت و یک زنجیره میزنم، یک فضا یک پایه رها، در فضای بعدی یک پایه کوتاه یک زنجیره، فضای بعدی رها میشه، همون بافت رو اینجا تکرار میکنم، پایه اولش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعدی با 5 بار نخ گرفتن یک پفی به این صورت و یک زنجیره میزنم، پایه پفی رو رها میکنم، تو فضای اول قبل از پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، فضای اول رها میشه، دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو و وارد فضای 3 زنجیره‌ای میشم و بافت 5 تا پایه بلند رو اینجا تکرار میکنم و به همین روش بافتمون رو تکرار میکنیم و کاملش میکنیم. برای شروع رج 19 میام یک زنجیره میزنم، دور پایم همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره، روی این 5 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، یک زنجیره، 5 تا پایه داشتیم دیگه توی رج قبل، 2 پس روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر یک زنجیره، 3 4 و 5 و یک زنجیره میزنم، دوباره دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم،
اولین فضا رو رها میکنم، تو فضای بعدی میشه قبل از پفی، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره. پایه پفی رو رها میکنم. دور پایه اول از اون 2 تا پایه بلند ها به صورت برجسته از رو یک پایه حواوی 5 مرحله‌ای میبافم. 3 4 و 5 تو 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. دور پایه بلند بعدیش میام یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و همین پایه رو میگیرم یک بار دیگه یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. حالا میام این قسمت بافتم، دور پایه اول رو میگیرم، پایه بلند اول، یه دونه پایه بلند برجسته از روی نیمه، حالا هر 3 رو با هم یکی میکنم. میخوام بافتم مثل اینجا بشه دیگه، یک بلند برجسته دیگه میبافم ولی پشت این باف میکشم میارم جلو، روی همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو کامل میبافم و دور پایه بعدش بافت رو تکرار میکنم با 5 بار نخ گرفتن. 1 2 3 4 و 5 یک پایه حواوی میبافم، تو 2 مرحله جمعش میکنم و یک زنجیره میزنم و این پفی رو رها میکنم. در فضای تک زنجیره اول یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا این پایه کوتاه و زنجیره رو رها میکنم، دور اولین پایه بلندم یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم و بافتی رو که اینجا رفتم درست اینور هم تکرار میکنم. دور 5 تا پایه بلند رو میگیرم، هر کدوم یک بلند برجسته از زیر، یک زنجیره. 1 2 3 4 و 5 یک زنجیره میزنم، دور پای بلند رو میگیرم، به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. ببینید این شکل بافتم هست و یک زنجیره میزنم. فضای اول رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای بعدی قبل از پایه پفی هست. روی 2 تا پایه بعد بافت رو به همین صورت که اینجا بافتم تکرار میکنم. اجازه بدید یه دور دیگه بگیرمش. دور اولیش رو با 5 تا پایه 5 بار نخ گرفتن، عذر میخوام، 1 2 3 4 5 یک پایه حواوی میبافم و جمعش میکنم. دور پایه بلندم یک بلند برجسته از روی کامل، همونجا یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. این پایه کوتاه و فضای زنجیره‌ای رها میشه. دور 2 تا پایه بلندی که دارم اولیش یک بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم، میکشم میارم جلو، بافتم رو روی همون پایه به صورت برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دور پایه بعدی پای بلند بعدی با 5 بار نخ گرفتن تکرار میکنم بافت یک پای حواوی رو یا پفی. 2 3 4 و 5 یک زنجیره میزنم، پفی رو رها میکنم. در فضای بعدی یک پای کوتاه یک زنجیره، دور پای بلندم یک بلند برجسته از رو، روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از زیر، به فاصله یک زنجیره و به این روش بافت رو کامل میکنم. در آخر وجه یک کوتاه یک زنجیره رو زدم و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه، پایه که بافتیم، پایه بلند بود در واقع. برای شروع رج 20 میام یک زنجیره میزنم، دور همین پایه بلند اول یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا روی این پایه هایی که برجسته از زیر بافته بودیم هم به همون شکل دو تا پایه اول هر کدوم یک بلند برجسته از رو یک زنجیره، یک بلند برجسته از رو یک زنجیره. به پایه سومش که میرسم
با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم به صورت برجسته از رو. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میاریم و بست میزنیم به اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی به این صورت میبافیم. یک زنجیره میزنم. دور پایه بعدی هم دو تای بعد از این برجسته از زیرا یک پایه بلند یک زنجیره، بعدی یک پایه بلند یک زنجیره، پایه برجسته از رو هم به همون صورت یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره. ببینید پس 3 تا این طرف 3 تا این طرف پایه بلند برجسته از رو داریم، وسطی رو یک پایه ذرتی میبافیم و به این صورت فضای زنجیره بعدی رها میشه. در فضای زنجیره قبل از پفی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره پایه پفیم رو رها میکنم. دور پایه بلند اولم یک پایه پفی میبافم با 5 بار نخ گرفتن. 1 2 3 4 و 5. یک پفی رو که بافتم دور پایه ادغامم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. دور پایه بعدی با 5 بار نخ گرفتن یک پایه حبابی. 1 2 3 4 و 5. تو 2 مرحله 2 تا یکیش رو که انجام دادم میام یک زنجیره میزنم. در فضای بعد از ذرتی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره فضای بعدی رو رها میکنم. دور پایه بلندم یک بلند برجسته از رو یک زنجیره و دوباره دقیقاً بافتی رو که اینجا داشتیم باید به همون صورت اینور تکرار کنیم، یعنی 3 تا پایه بلند برجسته از رو به فاصله یک زنجیره میبافیم. یک زنجیره پایه بعدیش میام با 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از روی یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 و 5. تبدیلش میکنیم با یک بست به پایه ذرتی و یک زنجیره میزنم. دوباره روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو یک زنجیره فاصله که 2 تاش پایه بلند برجسته از زیر بوده، سومیش خودش پایه بلند برجسته از رو بوده که روش بافتیم. فضای بعد رها. در فضای قبل از پفی یک کوتاه یک زنجیره. دور اولین پایه بلندمون به صورت برجسته از رو یک پایه پفی. 1 2 3 4 و 5. به این صورت دور پایه بعدی یعنی دور پایه ادغامم یک بلند برجسته از رو، اینجا هیچ زنجیره‌ای نمیزنیم. دور پایه بعد بلند بعدی تکرار میکنیم. یک پایه پفی. 1 2 3 4 و 5. یک پایه پفی بافتم، یک زنجیر میزنم و تکرار میکنم. فضای اول میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره و بافت پایه بلند ها رو به همین صورت تکرارش میکنم. ببینید ادامه بدیم. رج رو که به پایان رسوندم، پایه پفی آخر رها میشه. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه یک زنجیره و بست روی اولین پایه برجستم. پایان رج 20 هست. برای شروع رج 21 و رج پایانی یک زنجیره میزنم. دور همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. روی زنجیره دوم از پایین میشمارم. 1 2 میام یک پایه بست میزنم، یک پیکوت میبافم، یک زنجیره میزنم. دور پایه بعد یک پایه
بلند برجسته از رو می بافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره. روی زنجیره دوم 1 2 1 پایه بست و 1 پایه پیکوت. 1 زنجیره میزنم. دور پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 5 زنجیره. روی زنجیره دوم 1 2 1 پایه بست و تبدیلش به 1 پایه پیکوت. این تا اینجای بافتمون. و 1 زنجیره میزنم. 3 بار تکرارش کردم تا اینجا. حالا اینجا رو دقت داشته باشیم. دور همین پایه‌ای که الان اومدم پایه بلند برجسته بافتم رو میگیرم. دوباره 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. میخوام ادغام کنم. ذرتی رو رها میکنم. دور پایه بعد 1 بلند برجسته از روی دیگه 3 تا نخ دارم. حالا همه رو یکی میکنم. 1 ادغامی میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. حالا دقت کنید روی زنجیره اول ببینید 3 تا زنجیره زدیم. 1 2 3. روی زنجیره اول رو میگیرم. 1 پایه بلند میبافم. 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. روی زنجیره اول 1. روی زنجیره اول 1 پایه بست. 1 پیکوت. 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. روی زنجیره اول از این 3 تایی‌ها 1 پایه بلند میبافم. حالا میام این پایین پایه ادغامی رو که اینجا بافته بودیم نخش رو میگیرم و بدون زنجیره نزدم دیگه. 1 پایه 3 تا نخش رو گرفتم و بست زدم. ببینید شکل بافتمون رو شکل برگ خوشگلی هم داره. و ادامه میدم. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. روی زنجیره دوم 1 و 2 پایه بست و تبدیلش به 1 پایه پیکوت. 1 زنجیره میزنم. حالا ببینید دوستان این پایه بلندی که بافتیم بعد از پایه ذرتی، این پایه بلند که الان روش یه دونه برجسته بافتم میکشم میارم جلو، بافتم رو پشتش 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم تا درست کارم شکل این سمتم بشه. و 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 و 5. روی زنجیره دوم 1 2 1 پایه بست میزنم. 1 زنجیره. دور پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو می بافم. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. روی زنجیره دوم 1 و 2 1 پایه بست میزنم. 1 زنجیره میزنم. دور پایه بعدی 1 بلند برجسته از رو می بافم. 1 زنجیره میزنم و میام فضای زنجیره اول رو رها میکنم. میشه اینجا این فضا رو رها میکنم. در فضای بعدی قبل از پایه پفی 1 پایه کوتاه میبافم. 1 زنجیره میزنم. پایه پفی رو رها میکنم. روی این پایه بلندی که تک بافته بودیم 1 پایه پفی 5 مرحله‌ای میبافم. 1 2 3 4 و 5. تو 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره بست میزنم به همین بالای پای پفی که بافتم. یه پیکوت هم در واقع اینجا تشکیل دادم. 1 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی بعد از پای ذرتی پای پفی
یک پای کوتاه، یک زنجیره، فضای بعد رو رها میکنم، دور پای بلندم میام، میخوام پای بلند برجسته از رو میبافم و درست از این به بعد بافتی رو که اینجا داشتم، ببینید به چه شکل در اومده کارمون. حالا اینا رو ما سوزن کاری میکنیم، قشنگ کشیده میشه و شکل اصلی خودش رو نشون میده به این صورت. خب بافتی رو که اینجا رفتیم باید اینجا تکرار کنیم. من یک بار دیگه هم اون رو میگیرم که بهتر متوجه بشید. و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. تکرار از اول بافته که تا اینجا گفته بودم. روی زنجیره دوم 1 2 میام یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 تا زنجیره بست روی زنجیره دوم، یک پیکوت، یک زنجیره، دور پایه بعدی هم یک پایه بلند برجسته از رو، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 بست روی زنجیره دوم، یک زنجیره میزنم، دور همین پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند نیمه ذرتی رها میشه، دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند نیمه برجسته از رو، همه رو یکی کردم، یک ادغام، 3 تا زنجیره، 1 2 3 روی زنجیره اول یک پایه بلند میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 روی زنجیره اولش یک پایه بست میزنم و یک پایه پیکوت، 3 تا زنجیره، 1 2 3 روی زنجیره اول یک پایه بلند میبافم و بدون زنجیره میام روی پایه ادغامی، 3 تا نخش رو این پایین میگیرم و یک پایه بست میزنم. به این صورت 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 روی زنجیره دوم 1 2 یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، به این صورت در میاد. روی پایه بلند بعد از ذرتی رو میکشم میارم جلو، پشتش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5 روی زنجیره دوم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره بست روی زنجیره دوم و یک پایه پیکوت میبافم. میخوام انگار اومدم بالاتر، 1 و 2 یک زنجیره میزنم، میام دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، فضای اول رو رها میکنم، در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، پایه پفی رو رها میکنم، دور پایه بلند برجسته تکی که بافته بودم یک پایه پفی 5 مرحله، 1 یا حبابی، 2 3 4 و 5 توی 2 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم، 4 زنجیره، 1 2 3 4 و همین بالای پایه حبابی نخام رو میگیرم، یک پایه بست هم اینجا میبافم و در ادامه یک زنجیره میزنم، در فضای زنجیره بعد از پفی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، فضای بعدی رو رها میکنم، دور پای بلندم یک بلند برجسته از رو و به همین صورت دوباره تکرار بافت از اول این رج که توضیحش رو دادم. خب فوق‌العاده زیبا و جذاب هست کارمون دوستان. این انتهای رج 21 و انتهای بافتمون هستش.
این قسمت رو سوزن کاری کنید و دونه دونه اینها رو ببینید، این بالا رو که سوزن میزنید دونه دونه روی پیکوت ها رو سوزن بزنید، کار کشیده بشه، مرکز کار فیکس باشه. حتما دور این دایره رو 3-4 تا سنجاق بزنید فیکس باشه که وقتی کشیده میشه این برابرش کج و کوله نشه، به یک اندازه این پیکوت هامون کشیدگی داشته باشه تا دایره‌مون شکل خودش رو داشته باشه. خب به همین صورت اون رو به اتمام میرسونیم و اگه خواستید که میتونید اون رو دیریم کچل کنید. یک کار فوق العاده زیبا و جذابی هستش. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه، خدا نگهدار همتون.